من ایسا خوجی کریم خوجایف سابقه دارنی ساحی تندرستی داروسازی درجه عالی شهروندی فخری خوجان علوچی تندرستی SSR امروز یک درس بسیار مسئولیتناک گذراندن دکتر طاهری شاگردی من آدم سال 70 68 69 70 10 سالگی آموزشگاه طبی به نام اکادمیک پاولوف امروز به نام بشیرخان ساقی نامگذاری کردگی همون وقتند هم این شخص امروزه یک طبیبی نامدار اکادمیکی علمی و طب داروسازی همون جهتی هم بسیار فعال بودن. همه روزانگی درسی گذشتگی یک بسیار یک عجایب که اساسش حرکت. همین مشقایی که امروز برای ما آموزاندن اشتراک کنندگان زیاد از 30 نفر اشتراک کردن همش دیویژن حرکت خودش هم این حرکت این حیات این حرکت اینا ما از همین مکتب بچه از صنف یکم باید یاد دادن ما در کار حیات سالمه یا که من همین مشقای بچه ها یاد دادن ما در کار خدا پروردگار ما لااقل 100 سال عمر دیدن با آفریدگی به شرطی که همین شرط های سالمی حیات سالمه عمل با جاری کردن ما باید در کار یا که ملا ظهور طاهری دکتر یک چند داروها برآوردگی من بسیارش من ازبکستان فیرالخید دکتر طاهری زمت دکتر طاهری بسیار داروهای اینها دوره من کار میکردیم گرفته داروخانه ها میدادیم مردم استفاده میبرد در حقیقت یاردم میکرد سلامتیشان خوب میشد نقض میشد که امروز همین داروهای ما مردم به تشویقات کرده فهماندن ما در کار چون که اون چی که من همین رکلام میشود مردم باخبر میشود و گرفته حیات به جاری میکنند من باوری دارم که این دولت حکومت دستگیری کردنشان در کار از طرف حکومت سپارشی مخصوص شدگی وزارت تندرستی تمام داروخانه ها سفارش داده نه که افسوس که داروخانه میگه تا دکترا ننویسه رسه ما فروخته نمیتونیم اول همون داروخانه باید خودش یک بار گیرد شکلش بیند افتتاح کند خودش با وقتی که دید و تصور کرده میتوند کمتر سیستم دیگرگون کردن در کار شما در ساحه داروسازی خدای سال کار کردید من حاضر نفقه خور با کار میکنید همین داروهای در تجربه خودتون دیدید زمش فیرولا پایدای کلان کرد چیکار کردن در کار که تمام داروخانه های ولایت همین سوق همین داروها پیدا شد که به مراجعت کردن در کار این اساسا پیشتر مهنده دوره شوروینده کابینت فارماسیوتیک اینفورماسیون بود همین دکترها ما همون کابینت به وقتی پیتیمرود که اینفورماسیون میدادیم که کدام داروها هست کدام داروهای نو آمد کدام دارو که علیش کردن ممکن زمینی تیل میگفتیم همین مسئله راه به ماندن ما در کار که بیماران داروخانه ها و سستان نشوند از این داروخانه به این داروخانه باید دانند که کدام دارو هست و کدام نامگوی داروی از کدام اپتیک دسترس کردنشان ممکن الان من باوری دارم که همین راهبری هر یک داروخانه با همین شما علاقه کرده همین داروهایی که شما حاضر برآورده استادید برای مردم دسترس کردن در کار این به هم دکترها کردی طبیبان کردیم یک صحبت گذرانده کار بردن ما در کار من باوری دارم که این کار راه به میمونه آینده تشکر زیاد سلامت باشید صد سال شد عمر دراز بینید با مردم تاجیکستان چه گفتنی هستید در عرفه عید نوروز من نوروز شده فرصت قلای استفاده برده اولا تاجیکستان با دایم صلح و امان باشد آسمانش صاف باشد مردمش سالم باشد مردم تاجیکستان مهنت دوست شاعره های بزرگ تاریخ 6000 ساله دارد و به مناسبت فرارسی عید نوروز عجم همین مردم تاجیکستان از صدق دل تبریک میگویم تبریک و مبارک گفته به هر یکی آنها سلامتی عمری دراز رزق وسیع طالع بلند خوشبختی و به جناب عالی پیشوای ملت اساسگذار صلح و وحدت دایم سرابان باشند و تاجیکستان ما به پیش خوش میبخشید شما چند ساله من ببینید موهاتون سفید نشده است من 80 ساله قامتتون راست چیکارایی بکنید که عمرتون دراز همه سکرتتون آدما بگوید کم سکرت همین که حیاتی سالم گذراندن در کار من میلش خفه نشوند برنامه ناس میکشیدگی ها همین درباره ناس من یک مقاله نوشتنی
و این نوسنده افیدرین گفتگی یک علف کش میکنند برای تاثیرش، لیکن افیدرین این قطاری روی خطی داروهای نارکوتیک رو داخل میشد. برای همین همون نوسه کشیده. عجایبش همین که ماشینشون کوچه را رفته روان داشته سوست کرده، همون نوسه کوچی اسفالت به میپرتون که وای خوش شده ما نفس میکشیم، من کسلی سرطان، من کسلی دق نفسی، من کسلی هر خیل آلرژی. برای همین التماس میکنم که ما باید شهرداری را آموزیم، شهرامای تازه داریم، شهرامای چه خانه امون تازه داریم و فخر کنیم که ما تاجیکستانی هستیم. و اساسی عمردرازی این حرکت غذای سالم پرخوری ممکن نه برای سالم گشتن. کمتر خوردن در کار، لیکن آب تازه یافته خوردن در کار. باید ما آبی برف نوشیم، انما آبی سای میگوییم، انما آبی سای یافته ما نوشیدن ما در کار. و دیومش عصب را شما با فکرم کتابی من خوندگی هستید آب از طلا قیمت. آب از طلا قیمت گفته کتابتان خوندگی و دیگر کتاب‌های بسیار خوندیم. لیکن خوابی 7-8 ساعته برای هر یک انسان لازم برای سالم بودنش. سانی دیگر طرفش که عصب را آرام داشتن در کار، هر چیز به ذکر شدن در کار نه، چون که بسیاری کسلی‌های دل و عصب‌ها از همین عصب ویرانی سرچشمه میگیرد. و من باوری دارم که خلق تاجیک بسیار با فرهنگ، با مدنیت، من باوری دارم که اونده 100 سال عمر میبینن. 100 سال یک تاجیک برنامه ما باید عملی شد، باید که همه آدم از 100 زیاد عمر بینن، بیمار کمتر شوند. باش ما همین 100 بدورید ما به نصیحت کردیم. سلامت باشید.